سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این لباس کودک رو در نظر گرفتم که از مدل دونه قهوه تشکیل شده و این قسمت های وسط هم ساده بافی هستش. از 2 تا دکمه استفاده کردم، از میل شماره 3.5 و یک دونه هم کلاف آلیزه کتون گلد. این لباس مناسب سن 1 تا 2 سال هستش که اندازه ها رو در پایان ویدیو براتون گذاشتم. امیدوارم که از بافتش لذت ببرید. قسمت پشت لباس هم به این شکل هست دوستان که قسمت پایین و قسمت بالا هم از این مدل استفاده کردم. امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون بیاد. اگر شما بخواید میتونید تعداد دکمه هایی که میذارید بیشتر باشه، چون که اینجا من دیگه جا دکمه استفاده نکردم، چون مدل دونه قهوه طوری هستش که خودش داخل مدل یه سوراخی داره و من از همونا استفاده کردم برای جا دکمه. اگر آماده هستید بافت لباس رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این لباس از کلاف آلیزه کتون گلد استفاده کردم و میل شماره 3.5. من 54 تا دونه سر انداختم که از این 54 تا دونه 9 تا دونه این قسمت برای حاشیه لباس هستش. الان من یک نمونه بافتم این قسمت. ببینید این 9 تا دونه این قسمت هستش که به صورت حاشیه بالا رفته و برای جا دکمه ازش استفاده میشه. برای جا دکمه ها دیگه نیازی هم نیستش که جا دکمه بزنیم. مدل طوری هستش که خودش اینجا سوراخ تشکیل شده و میتونیم به عنوان جا دکمه ازش استفاده بکنیم. قسمت پایین لباس، قسمت حاشیه و قسمت بالا از یک مدل تشکیل شده که اسم مدل هست دونه قهوه که من این رو به صورت کامل در یک ویدیو این رو آموزش دادم و در کانال موجود هستش. بعد قسمت پایین به این صورت هست که هر کدوم از این مدلمون از 3 تا دونه تشکیل شده، 3 و قسمت وسط که مدل ها از هم جدا میشه 2 تا دونه در نظر گرفتم. اولین رج به این صورت هستش که باید همه دونه ها رو از زیر ببافید به غیر از 2 تا دونه آخر. 2 تا دونه آخر نبافته وارد میل میشه و رج بعد که میخوایم بافتمون رو شروع بکنیم این 2 تا دونه بافته میشه. این کار رو هم به خاطر این انجام میدیم که لبه کارمون این حاشیه رو بهمون بده و اینطوری این گندمی به صورت منظم بالا بره. خب پس رج اول همه دونه ها رو از زیر می بافم به غیر از 2 تا دونه آخر. به 2 تا دونه آخر که رسیدید نخ رو بیارید سمت خودتون و این 2 تا رو نبافته وارد میل بکنید. رج بعد که بافت رو شروع میکنیم این 2 تا دونه بافته میشه. الان ما 9 تا دونه رو باید به عنوان این لبه کارمون در نظر بگیریم که به این صورت بافته میشه. این 2 تا دونه اول از زیر بافته میشه. بعد نخ رو بیارید سمت خودتون، یک دونه از رو ببافید. 3 تا دونه برای مدلمون در نظر میگیریم، از زیر بافته میشه. یک دونه از رو. نخ رو ببرید زیر و یک دونه نبافته وارد میل بکنید و بعد یک دونه از رو. ببینید دوستان این قسمت رو این 9 تا دونه‌ای هستش که الان با هم رج اولش رو بافتیم. این 2 تا دونه هایی هستش که نبافته بودیم رج قبل و این رج بافتیم. بعد یک دونه از رو این سمت هستش
یک دونه از رو این سمت و 3 تا دونه برای مدلمون در نظر گرفتیم و این وسط. این گندمی هم که اینجا میبینید این همون دونه ای هستش که نخ رو بردم زیر و نبافته وارد میل کردم که به صورت برجسته در بیادش، یعنی دقیقا شبیه همین دونه ای باشه که این سمت هست و بعد یک دونه هم از رو بافتم. از اینجا به بعد دیگه برای مدلمون هست 3 تا از زیر باید ببافیم. 1 2 3 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا از رو. 1 2 3 2 تا از رو. این تا انتها 3 تا از زیر، 2 تا از رو بافته میشه. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان 2 تا از زیر هست، از زیر میبافیم. 3 تا از رو، 2 تا از زیر، 3 تا از رو. تا برسیم به اون 9 تا دونه الان این 9 تا دونه به این 9 تا دونه رسیدیم. این 9 تا دونه هم ببینید این از زیر هست، از زیر بافته میشه. این دونه ای بودش که اون رج نبافته بودیم، توی این رج از رو بافته میشه و بعد زیر از زیر، یعنی دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. به این 2 تا دونه آخر هم که رسیدید نخ رو میارید سمت خودمون، نبافته وارد میل میشه. الان این 2 تا دونه رو ما میبافیم از زیر. این دونه از رو هست، از رو بافته میشه. الان این 3 تا دونه ای هستش که برای مدلمون در نظر گرفتیم. بافت ما به این شکل هستش. ببین دونه سوم رو یکم گشادش بکنید، بعد از روی این 2 تا دونه بکشیدش بیرون به این شکل و بعد این رو از زیر ببافید. یک دونه ژوته بزنید، این رو از زیر ببافید. کل کاری که باید انجام بدیم به این شکل هستش. این دونه هم که از رو بافته میشه. این دونه ای بودش که باید نبافیم تا گندمیمون برجسته باشه. نخ رو ببرید زیر و این رو نبافته وارد میل بکنید. این رو از رو ببافید و کل این 3 تا دونه هایی که از زیر هستش رو مدل رو روش پیاده بکنید. ببینید این دونه رو بکشید، از روی این 2 تا دونه ردش کنید، از زیر ببافید، یه ژوته بزنید و از زیر. در واقع این 3 تا دونه ما به همون صورت 3 تایی میمونه، فقط مدلش تغییر میکنه. این 2 تا دونه از رو هست، به صورت ثابت از رو بافته میشه. دوباره این کار رو انجام بدید. یه ژوته از زیر بافته میشه. 2 تا دونه از رو، این رو از زیر میبافم، یه ژوته، یه دونه دیگه از زیر. ببینید این 3 تا دونه ای هستش که به صورت گندمی و از زیر هستش. این رو از روی این در میارم.
و آخرین مدل رو هم به همون صورت میبافیم. 2 تا دونه آخر از رو بافته میشه. الان بافت ما به این شکل در اومده. قسمت پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه های از زیر بافته میشه. دونه های رو و این دونه ای هم که ژوته زده بودیم از رو بافته میشه. این رژ رو تا انتها میبافم. به 2 تا دونه آخر که رسیدیم دوباره این 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه. دوباره رج بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. این قسمت دیگه مدل فعلا نمیزنیم. 3 رج باید ببافیم. الان این 2 تا دونه رو بافتم. این دونه از رو بافته میشه. این 3 تا دونه از زیر بافته میشه. این رو، این دونه نبافته وارد میل میشه. این رو از رو میبافم. دونه های زیر رو از زیر میبافم. دونه های رو از رو. دونه های زیر از زیر. دونه های رو از رو. رج پشت کار دوباره رسیدیم. دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. 2 تا دونه از زیر. 3 تا دونه از رو. 2 تا از زیر. 3 تا از رو. الان پشت کار به این شکل در اومده. ببینید این سوراخی که اینجا درست شده بالاش 3 رج بافته شده. 1 2 3. وقتی که به این مرحله رسید شما دوباره باید اینجا مدلتون رو بندازید. الان این 2 تا دونه ای هستش که اون رج ما نبافته بودیم. توی این رج بافته میشه. این 2 تا دونه رو میبافم. این دونه از رو بافته میشه. اینجا دوباره بعد مدلمون رو انجام بدیم. این دونه رو میگیریم. از روی این 2 تا دونه میندازیم و این رو از زیر میبافیم. یه ژوته از زیر. این از رو بافته میشه. این گندمی نبافته وارد میل میشه. از رو دوباره مدلمون رو به این شکل میندازیم. 2 تا دونه از رو. از زیر بافته میشه. یه ژوته از زیر. ببینید الان 1 دونه از این مدل رو اینجا بافتیم. ژوته اینم از زیر. دیگه به این صورت هستش دوستان. بافتمون رو ادامه میدیم. دیگه این تکرار هستش. بعد که دوباره تموم شد، یعنی بعد از اینکه مدل رو زدیم و بعد 3 تا بافت به این شکل پشت کار داشتیم، دوباره مدل جدید رو میزنیم. من یه چند رجی میبافم و بعد سانت میگیرم که ببینیم برای قسمت پایین چقدر بافته شده. الان من اینقدر بافتم که براتون سانت میزنم. ببینید تقریبا 5 سانت و نیم شده و 1 2 3 4 تا از این مدلامو اینجا الان دارم. توی این قسمتی هستش که خب دوباره باید مدل رو بندازیم، ولی دیگه ما میخوایم که قسمت پایین لباسمون همین قدر باشه و بعد ساده بافیمون رو ببینید. بعد از اینکه این قسمت رو بافتیم میخوایم که بعد اینجا ساده بافی هستش، این کار رو میخوایم انجام بدیم. این 2 تا دونه هستش که اون قسمت نبافته بودیم و این قسمت بافته میشه.
این دونه از رو هست. ببینید اینجا الان باید مدلمون رو بندازیم. این 9 تا دونه که به صورت حاشیه هستش اینطوری ادامه پیدا میکنه، ولی این قسمت ها ساده بافی میشه. الان من اینجا مدل رو میندازم. یک دونه از زیر، یه ژوته از زیر. این از رو بافته میشه. نخ رو میندازم زیر و این رو نبافته وارد میل میکنم. این رو از رو. الان این 9 تا دونمون کامل شد. حالا از اینجا به بعد ببینید این مدلی هستش که یکم جمع میشه. وقتی که من میخوام ساده بافی ببافم، ساده بافی باز هستش، باز میشه مدلمون. به خاطر همین اینجا باید یه سری کم کردن رو انجام بدیم که به این صورت هستش. من مدلم رو اینجا به این صورت انجام میدم. ببینید این دونه رو میندازم، بعد این رو از زیر میبافم. دیگه اینجا ژوته نمیزنیم، دیگه نیازی نیست که ژوته بزنیم. ببینید الان یک دونه از این قسمت کم میشه و بعد دیگه از زیر میبافیم به صورت ساده بافی، یعنی یک رج از زیر، یک رج از رو. خب این قسمت هم این دوتا دیگه از زیر بافته میشه. اینجا این مدلمون رو انجام میدیم ولی دیگه ژوته نمیزنیم. به همین صورت یک دونه هم اینجا کم شد. این رج همش از زیر بافته میشه، رج بعد از رو. فقط اون 9 تا دونه به همون صورت قبل ادامه پیدا میکنه. دوباره یک دونه هم از اینجا کم شد. اینا رو هم باید از زیر ببافیم. به این صورت یک دونه هم از این قسمت کم میشه تا انتها به این شکل بافته میشه. آخرین مدلمون رو هم به همین شکل میبافیم. 2 تا دونه آخرم از زیر بافته میشه. رج بعد تمام دونه ها رو از رو میبافیم به غیر از اون 9 تا دونه که به همون شکل قبلش بافته میشه. الان اینجا همه دونه ها از رو بافته میشه. ببینید تا برسیم به 9 تا دونه. خب به این 9 تا دونه که رسیدیم، دونه ای که از زیر بافته میشه، دونه ای که از رو هست از رو بافته میشه. این سه تا، این دونه ای هم که ژوته زده بودیم از رو بافته میشه، این دونه از زیر بافته میشه و 2 تا دونه آخر نبافته وارد میل میشه. یعنی این 9 تا دونه هیچ تغییری نمیکنه، به همون صورت قبل بافته میشه و ادامه پیدا میکنه. فقط این دونه ها باید به شکل ساده بافی باشه. الان این رج که رسیدیم باید به این شکل ببافیم. این 9 تا دونه، 2 تا دونه اول بافته میشه، از زیر بافته میشه، این دونه از رو هست، این قسمت، این 3 تا دونه از زیره، نیازی نیست الان مدل رو بزنیم، این نبافته وارد میل میشه، این از رو و کل دونه ها دیگه از زیر بافته میشه. به این شکل بافته میشه و رج بعد دوباره اینا از رو بافته میشه، اینم به شکل قبل میبافیم. من ساده بافی ها رو انجام میدم، مدلم رو میبافم تا بعد بهتون میگم که چند سانت بافتم.
ساده بافی ها رو من انجام دادم. الان براتون سانت میزنم که چقدر ساده بافتم. ببینید دقیقا 16 سانتی متر قسمت ساده رو من بافتم و الان دیگه رسیدیم به حلقه آستین. برای حلقه آستین این قسمت رو کلا دوباره میخوام مدل پایین رو بزنیم ببافیم و چون این مدل رو میخوایم ببافیم این قسمت جمع میشه و دیگه نیازی نیستش که برای حلقه آستین بخوایم دونه کم بکنیم. فقط باید اینجا دقت بکنید که دونه هامون طوری باشه که بتونیم این مدل رو ببافیم، نباید زیاد یا کم باشه. به خاطر همین ببینید این 9 تا دونه که کلا همینطوری باید بافته بشه. بعد از اینجا دوباره مدلمون رو ببینید 1 2 3 تا برای مدل در نظر میگیریم، 2 تا هم دونه هایی که اینجا باید از رو ببافیم، یعنی هر کدوم 5 تا میشه دیگه. 1 2 3 4 5 تا 2 4 5 2 4 5. این قسمت هم 1 2 3 4 5 تا دونه. کلا یک دونه اینجا اضافه هستش که شما سایزهای دیگه هم که میخواید ببافید به این قسمت که رسیدید مثل من دونه ها رو تقسیم بندی کنید. اگر مثلا 2 تا یا 3 تا دونه دیدید زیاد اومد باید شما این وسط ها اون رو کور بکنید. الان برای من یک دونه فقط زیاد هستش که الان بهتون نشون میدم که باید چطور اون رو کور بکنید. الان این 9 تا دونه رو طبق مدلم میبافم. الان این قسمت مدلم هستش، یه ژوته میزنم، از زیر میبافم، این رو از رو میبافم، این دونه نبافته وارد میل میشه و اینجا. بعد به این قسمت که رسیدیم از همینجا دیگه مدلمون رو شروع میکنیم. ببینید این 3 تا دونه برای مدل هستش. من این رو میگیرم از روی این 2 تا ردش میکنم، یه ژوته از زیر میبافم، 2 تا دونه از رو، دوباره اینجا 3 تا دونه برای مدل در نظر میگیرم، دو تا از رو میبافم، 1 2، دوباره این 3 تا برای مدلم، یه ژوته، یه دونه از زیر. الان مثلا این قسمت من این 2 تا یکی که بکنم اون یه دونه اضافه هم از بین میره. فقط جهت دونه ها رو به این شکل جابجا بکنید که راحت تر بتونید این رو از رو کور میکنم. الان اون یک دونه ای که اضافه بود این قسمت از بین رفت. خب 2 تا از رو میبافم، دوباره مدلم رو شروع میکنم به بافتن، یه دونه از زیر، یه ژوته، یک دونه از زیر، 2 تا دونه از رو، دوباره این 3 تا مدلم رو، یک دونه از زیر، یه ژوته، یک دونه از زیر، 2 تا از رو بافته میشه، 1 2 تا انتها به همین شکل این رج بافته میشه. دو تا از رو و اینم آخرین مدل که اینجا باید ببافیم و این 2 تا دونه هم که از رو بافته میشه. به همین صورت مدلمون رو میبافیم. بعد من بهتون میگم که چند رج بافتم و بعد یقه رو کور بکنیم که براتون توضیح میدم. این قسمت رو من انقدر بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 تا کامل مدلم رو زدم و بعد ششمین مدل رو که زدم 2 رج بافتم بعدش که الان براتون سانت میزنم.
ببینید دقیقا 6 سانتی متر شده. بعد از اینکه این 6 سانتی متر رو بافتید، این قسمت باید یقه رو کور بکنید. ببینید 1 2 3 4 5 این 5 تا رو در نظر میگیرم برای این قسمت که بافتش ادامه پیدا میکنه. این دونه ها که 18 تا دونه هست اینها رو کور میکنم. من از قسمت رو کور میکنم. ببینید این 2 تا دونه ای رو که از رج قبل نبافته بودیم رو داخل میل میکنم. به این صورت نخ رو میارم سمت خودم و 2 تا یکی میکنم به این صورت. میخوام از سمت خودم کور بکنم که یه حاشیه‌ای به ما بده که به این شکل در بیاد، مثل قسمت پایین. به همین شکل ساده 18 تا دونه کور میکنیم. این دونه هایی هم که به صورت گندمی هست جهتش رو تغییر میدم به این صورت. جهت دونه ها رو تغییر بدید که هم راحت تر بتونید کور بکنید، هم که قشنگ تر بیفته. این الان دونه از زیر جهتش رو تغییر میدم و به این شکل کور میکنم. جهت اینم تغییر میدم. ببینید به این شکل میشه وقتی که کور میکنیم. من این رو کور میکنم 18 تا دونه رو. 18 تا دونه که کور کردم ببینید این قسمت یک دونه میمونه. بعد مدلمون هستش. بافتمون رو ادامه میدیم. یعنی بافتمون تو هر رجی که هستید اون رو ادامه میدیم. الان اینجا دونه هایی که از زیر بافته میشه و دونه های رو از رو بافته میشه. به همین صورت دیگه کم کردن و زیاد کردن نداره. مدلمون رو ادامه میدیم. یه چند سانتی که بافتیم، من بهتون میگم چند سانت بافتم و بعد دیگه بافتمون تموم میشه. الان ببینید چند تا دونه مونده اینجا. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 تا. این 26 تا دونه به همین صورت مدل ادامه پیدا میکنه و بعد من سانت میزنم که چند سانت بافتم. قسمت بالا رو بافت رو من ادامه دادم. ببینید از اینجا اگه تعداد گل ها رو بشمارم 1 2 3 4 5 6 تا هستش و این هم آخرین باریه که زدم و دو رج بافتم. الان براتون سانت میگیرم. 8 سانتی متر هستش. همینقدر کافی هست. بعد دونه ها رو دیگه نمیخواد این قسمت کور بکنید. دونه ها رو داخل میل بذارید. بعد یکم نخ رو بذارید برای کور کردن و نختون رو بچینید و قسمت بعدی رو باید شروع بکنید. همینقدر سر بندازید. دقیقا مثل همین قسمت ببافید. فقط تفاوتش این هستش که اون قسمت قرینه هستش. الان اینجا برای حلقه هستش. این سمت میشه حلقه آستین. 2 تا قسمت ها رو میبافیم. بعد قسمت پشت رو با هم شروع میکنیم. برای بافت تکه دیگه هم باید 54 تا دونه سر بندازیم. فقط تفاوتش در این هستش که این تکه قرینه این تکه هستش. ببینید این قسمت، این نخی که سر انداختیم این قسمت هستش برای دوخت اینجا استفاده میشه و این 9 تا دونه این قسمت هستش. ولی وقتی که سر انداختیم برای تکه بعدی 9 تا دونه اینجا قرار میگیره. ببینید اینجایی که این نخ آویزونه این 9 تا دونه قرار میگیره. به همین علت این 2 تا دونه اول رو از رو ببافید. دونه اول هم نمیخواد ببافید. دونه دوم رو از رو میبافیم.
در واقع این دوتا دونه این هستش و بعد بقیه دونه ها رو از زیر تا انتها ببافید. کل دونه ها رو از زیر می بافم. رج بعد ببینید از این سمت داریم شروع میکنیم دیگه، باید دو تا از رو ببافیم، بعد مدلمون رو تقسیم بندی ها رو انجام بدیم. این دو تا از رو، بعد 3 تا دونه از زیر برای مدلمون، 2 3، دوباره 2 تا از رو، 3 تا از زیر برای مدلمون، 3 تا، 2 تا از رو، 3 تا از زیر. این رو به این شکل باید ببافیم تا برسیم به این 9 تا دونه. الان رسیدیم به این 9 تا دونه آخر. ببینید از این قسمت باید بافتمون رو شروع بکنیم. الان من 3 تا دونه از زیر رو بافتم، این رو بافتم. ببینید اینجا الان یک دونه از رو هست، یه دونه این گندمی، یه دونه از رو، 3 تا دونه برای مدلم، یه دونه از رو و این 2 تا دونه. خب پس به چه شکلی انجام میدیم؟ اینجا یک دونه از رو بافته میشه، نخمون رو میندازیم زیر، این همون گندمی هستش، به این صورت نبافته. بعد دوباره یک دونه اینجا از رو میبافیم، این 3 تا دونه از زیر بافته میشه برای مدلمون. اینم دونه رو که کنار مدل هست و میرسیم به این 2 تا دونه. نخ رو میاریم سمت خودمون، این 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه. رج بعد 2 تا دونه ای رو که نبافته بودیم از زیر میبافیم. یعنی توی این رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. این دونه از زیر هست، از زیر بافته میشه. این دونه از رو هست، این دونه از رو. این 3 تا دونه بود که برای مدل در نظر گرفته بودیم. بعد این دونه از زیر بافته میشه. این دونه ای بودش که اون رج نبافته بودیم، این رج از رو بافته میشه. این دونه از زیر میبافم، 3 تا از رو، 2 تا از زیر. یعنی دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه های رو از رو بافته میشه و دونه های زیر از زیر بافته میشه تا انتها. این رج به این شکل هست. خب دیگه رج بعد دقیقا مثل همون تکه که بافتیم هستش. این 2 تا دونه از رو بافته میشه و توی این رج مدلمون رو باید انجام بدیم به این شکل. به همون صورتی که اون تکه رو بافتیم رو میبافیم. به این 9 تا دونه آخر هم که رسیدید، ببینید این از رو بافته میشه. نختون رو زیر بندازید. این دونه همون دونه گندمی هستش، نبافته وارد میل میشه. این رو از رو ببافید. این 3 تا دونه مدلتون هست. مدلتون رو اینجا ببافید. یک دونه از زیر، یه ژوته. بعد این رو از رو ببافید. 2 تا دونه آخر که رسیدید نخ رو بندازید سمت خودتون. این 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه و بعد رج بعد دوباره این 2 تا دونه‌ای که نبافتید این قسمت میبافید و بافتتون رو مثل همون تکه‌ای که براتون توضیح دادم ادامه میدید و بعد دقیقاً بافت رو ادامه میدید تا برسید به این قسمت ها. فقط دوباره این قسمت هم قرینه هستش، حلقه آستین این سمت میفته و یقه باید این قسمت بیفته.
برای قسمت پشت لباس 97 تا دونه سر انداختم. این 97 تا رو دوستان به این صورت این دونه ها رو باید به دست بیارید. ببینید برای قسمت جلو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا این قسمت از این گل ها داریم. پس 9 تا هم باید این سمت باشه، میشه 18 تا. بعد این قسمت وسط رو یک دونه در نظر میگیریم، یک دونه گل در نظر میگیریم. چون که این قسمتی که این سمت لباس هست این زیر قرار میگیره دیگه، روی هم قرار میگیرن این حاشیه ها. اینجا رو یک دونه گل در نظر میگیریم که روی هم دیگه میشه 19 تا از این گل ها باید برای قسمت پشت داشته باشیم. بعد هر کدوم از این گل ها ببینید 3 تا دونه تشکیل شده و 2 تا هم برای قسمت وسط، یعنی میشه 5 تا دونه. میایم این 19 رو ضرب در 5 میکنیم، میشه 95 تا دونه. 2 تا دونه هم اضافه میکنیم، 97 تا دونه سر میدازیم. این 2 تا دونه‌ای که اضافه میکنیم ببینید دوستان قسمت ابتدایی رو هم با 2 تا دونه از رو هست، بعد 3 تا برای گلمون هست، دوباره 2 تا از رو، 3 تا برای گل تا انتها. خب این 97 تا دونه که سر انداختیم میایم یک رج مثل همون قسمت جلو یک رج همه دونه ها رو باید از زیر ببافید. من این رج رو همه دونه ها رو از زیر میبافم به این شکل. همه دونه ها از زیر بافته میشه. خب توی رج بعد تقسیم بندی مدلمون رو انجام میدیم. 2 تا دونه اول از رو هست، ببینید 2 تا دونه از رو، 3 تا از زیر برای مدلمون، 2 تا 3 تا تا انتها به این صورت تقسیم بندی میکنیم. 2 تا رو، 3 تا از زیر، 2 تا دونه از رو، 3 تا دونه از زیر. دو تا از رو، 3 تا از زیر. رج بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان اینجا دونه اول رو در میارم، دونه بعدی از رو هست، 2 تا از زیر، 3 تا از رو هست، 2 تا از زیر، 3 تا از رو. خب پس توی این رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. اینجا پشت کار هستش. رج بعد این قسمت ببینید نمای روی لباس هست و الان باید مدلمون رو انجام بدیم. خب دونه اول رو در میارم، دونه بعد از رو هست، 2 تا از رو. الان رسیدیم به این 3 تا دونه‌ای که از زیر هستش. مدلمون رو همونطوری که براتون توضیح دادم به این صورت انجام میدیم. یک دونه از زیر، یک ژوته، یک دونه از زیر، 2 تا دونه از رو دیگه تا انتها به این شکل مدلمون رو میبافیم. یک ژوته، یک دونه از زیر، 2 تا از رو دیگه مدلمون رو میبافیم دوستان. ببینید به همین اندازه‌ای که این قسمت هست بافته میشه. بعد دوباره وقتی که به این اندازه رسید توی این قسمت هایی که مدل هست باید دونه کم بشه، یعنی دیگه این قسمت زیاد کردن دونه نداریم. همون کاری که توی این رج انجام دادید اینجا انجام میدید و بعد ساده بافی ها رو باید ببافید و دوباره دقیقا این قسمت هم همینطوری باید ببافید. مدلتون رو بزنید. بعد این قسمت دیگه یقه نیست، به این قسمت ها که رسیدیم براتون توضیح میدم. دیگه این همینطور ادامه پیدا میکنه. این قسمت جلو هستش که برای یقه من اینجا این رو کور کردم. قسمت پشت رو دقیقا به اندازه تکه جلو بافتم این قسمت رو و الان دیگه میخوام ساده بافیم رو شروع بکنم. یعنی میخوام یک رج از زیر ببافم، یک رج از رو. الان ببینید 1 2 3 4 تا گل رو به صورت کامل بافتم و الان به این شکل باید انجام بدیم.
ببینید دیگه دونه های رو رو از زیر می بافیم چون که میخوایم ساده بافی هامون رو انجام بدیم. بعد توی این قسمتی که مدل هست توی این رج این کار رو انجام میدیم. ببینید این کار رو انجام میدیم ولی دیگه ژوته نمیزنیم. این رو از زیر می بافم، این رو هم از زیر می بافم. بعد این دوتا دونه رو هم دیگه از زیر، یعنی کل رج از زیر بافته میشه. این قسمت این کار رو انجام میدم، از زیر میبافم، این رو هم از زیر. دیگه ژوته زدن ها رو حذف میکنم. تو هر گل یک دونه این قسمت ها کم میشه چون که همونطور که براتون گفتم این قسمت پایین مدل جمع‌تر هستش از قسمت ساده، به خاطر همین دونه کم میکنیم تا انتها به این شکل بافته میشه. این رو تا انتها به این شکل می بافیم. رج بعد از رو بافته میشه، رج بعد از زیر بافته میشه. دیگه ساده بافی هستش. به اندازه همون قسمت تکه جلو که بافتیم ساده بافی هامون رو باید انجام بدیم. قسمت پشت رو ساده بافی رو دقیقا مثل قسمت جلو انجام دادم و الان باید اینجا مدلمون رو ببافیم. ببینید دوستان، شما باید دونه ها رو نگاه بکنید که اون تناسب رو داشته باشه که میخواید وقتی مدلتون رو بزنید. اگر دونه زیاد بود اون رو باید این وسط ها کم بکنید به این صورت که اینجا این دوتا دونه اول باید از رو بافته بشه و دوتا دونه آخر هم از رو. دو تا دونه از رو، 3 تا برای مدلمون از زیر، 2 تا از رو، 3 تا برای مدلمون. تا انتها این رو بشمارید. اگر دونه اضافه بود که من الان شمردم یه دونه بر من اضافه میاد که این وسط ها کور میکنم. بافتمون رو شروع میکنیم. این رج همون رج مدل در نظر میگیریم و مدلمون رو میبافیم. 2 تا دونه از رو و مدل رو به این صورت دونه سوم رو میگیرم، از روی این دوتا رد میکنم و میبافم. دوباره 2 تا از رو، مدل رو میبافم. دو تا از رو، مدل رو به این صورت میبافم و اون یک دونه هم که اضافه اومد، حالا تو هر قسمتی که شد مهم نیست، مثلا این دونه من میام این رو کورش میکنم، جهت دونه ها رو اول تغییرش میدم و بعد این رو از رو کور میکنم. الان یک دونه ای که اضافه بود اینجا از بین رفت. 2 تا از رو میبافم و بعد دوباره مدلم رو انجام میدم. به این صورت بافتم رو ادامه میدم و بعد باید مثل همین قسمت جلو به این صورت ببافیم. فقط دیگه نمیخواد که برای یقه به این صورت انجام بدیم. این رو یک دست میبافیم تا بالا به همین اندازه در بیاد، یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا و یه نصفه هستش. به این اندازه که بافتیم بعد بهتون میگم که چطور این قسمت وسط برای یقه رو باید کور بکنید. وقتی همه قسمت ها رو بافتید، همه تکه ها رو بافتید، اینها رو به صورت برعکس روی همدیگه قرار بدید که با استفاده از قلاب سرشونه ها رو میخوایم کور بکنیم و قسمت وسط رو کور بکنیم. ببینید یک دونه از این دونه‌ای که سمت خودتون هست رو بگیرید، با یک دونه از دونه هایی که توی میل زیری هست به این صورت بگیرید و این دوتا رو با هم یکی بکنید و بعد این دوتا رو خارج بکنید. الان ببینید کور شدش. حالا یک دونه توی قلابمون داریم، دوباره همون کار رو تکرار بکنید. یک دونه از این دونه ها رو بگیرید، با یک دونه از این دونه میل زیری رو بگیرید و این بار باید 3 تا رو با هم یکی بکنید.
تا انتها به این صورت است. یک دونه از این دونه رو بگیرید، یک دونه از دونه میل زیری رو بگیرید و سه تاش رو یک مرتبه با هم کور بکنید. به این صورت تا انتها کور میکنید. ببینید الان مثلا این جهتش رو من درست میکنم و بعد کور میکنم. اینم از این جهت ها رو باید دقت بکنید. به این صورت تمام این دونه هایی که تا این قسمت هست کور میکنم. این قسمت که کور شد ببینید به این شکل در میاد سرشونمون و بعد این دونه آخر که میمونه، اینجا من نخم از قبل بود، این رو گره زدم و بعد باید کور کردنم رو ادامه بدم. ببینید اینجا برای اینکه سوراخ نیفته یک دونه، ببینید این قسمت رو نگاه کنید، یک دونه از این دونه ها من میگیرم و بعد به صورت ساده کور میکنم. این سه تا رو با این نخ، این سه تا رو با هم دیگه کور میکنم به این صورت و بعد دیگه جهت دونه ها رو تغییر میدم و بعد دو تا یکی ساده داریم. به این شکل کور میکنیم و بعد این قسمت هم بعد دونه ها هم اندازه همین قسمتی که میخوایم دوباره این قسمت رو وصل بکنیم باشه. من اندازه گیری میکنم، تعداد دونه ها رو میشمارم. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 تا دونه. باید 26 تا دونه این قسمت جدا بذاریم که با اون 26 تا دونه این تکه با هم دیگه کور بکنیم. من این قسمت رو کور میکنم. این قسمتی که کور کردیم دوباره باید سرشونه ها رو روی هم دیگه قرار بدیم و این قسمت رو هم دقیقا مثل سرشونه این سمت کور بکنیم. یک دونه از این دونه رو من میگیرم با یک دونه از این دونه، بعد حواستون باشه دونه هاتون در نره و بعد این دوتا رو اول دوتا یکی میکنم و بعد دوباره یک دونه از دونه های میل سمت خودم رو میگیرم، یک دونه از دونه های میل زیری رو و بعد سه تا رو با هم یکی میکنم. تا انتها این کار رو انجام میدم. اگر جهت دونه هاتون هم درست نیست، جهت دونه ها رو اول درست بکنید. به این صورت این رو تا انتها کور میکنم. بغلا رو باید بدوزیم و دکمه ها رو. بافت لباس به انتها رسید دوستان. من بغلا رو دوختم، 2 تا دکمه استفاده کردم که شما اگه دوست داشته باشید میتونید تعداد دکمه ها رو بیشتر بذارید که الان اندازه ها رو هم بهتون میگم. ببینید از قسمت سرشونه تا اینجا 34 سانتی متر هستش. بعد این پهنا رو اگه بگیرم 25 سانتی متر هست و قسمت پایین که ساده بافی هست 28 سانتی متر شده که مناسب برای سن مثلا 1 تا 2 سال که مناسب هستش. فقط شما اگه بخواید میتونید یکی 2 سانت قد لباس رو بلندتر بگیرید. امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون اومده باشه و من رو همراهی کنید. ممنون از همه شما دوستان. خدا نگهدار.